خیلی ها میرفتن داخل کشتی، باز دوباره کشتی سگ بود میومد، آدما رو از زیر ماشین در میآوردن دوباره میومد. خیلی سخت بود دیگه. باید شما هر روز چند بار امتحان میکردی، پلیس با گاز اشکاور میزد که نزدیک نیاین. اومدیم ایتالیا که اومدیم از اون بدتر. باز دوباره خدای چیکار کنه، نه کاری نه باری نه پاسش مثلا به زودی پاس میداد به آدم، نه مثلا خیلی زیاد حالا پاس جالب نبود. آره بعد خیلی سخت بود. خلاصه یه 2-3 ماه ایتالیا موندم. بعد از ایتالیا اومدیم دوباره فرانسه که اومدیم یه کمپی درست کرده بودن واسه مهاجرین. کجا کمپ کالاس. تو کالاس فرانسه. کالای فرانسه. آره بله من بودم اونجا. آره اونجا خوب بود، صبحونه میداد شام میداد، ولی دیگه مثلا 1000 نفر اونجا زندگی میکردن. اونجا هم همیشه دعوا بود و سر صف حموم و سر آره غذا و اینا خیلی مشکلات بود. خلاصه واقعا سخت. باز دوباره از اونجا شما باید با ترن رد میشدید، قاچاقی ها نمیدونم باید پول میدادی. خلاصه خیلی سخت بود. یا باز با تریلی با کامیون و داخل کشتی و دوباره دنگ. هر شب آدما میرفتن، خیلیا واقعا میخواستن از ترن محکم مثلا نگردان خودشونو، یهو میافتاد از رو دستش ترن رد، 2 تا دستش قطع. خیلی از بچه‌ها بودن میرفتن رو پل موقع قطارهای برقی بود، خودشونو مینداختن رو قطار، بدبخت برق میکشتشون. خیلی آدما اونجوری کشته شدن. من یادم بنده خدا پسری بود، ایشون هم خدا رحمتش کنه البته، یه پسر نوجوانی بود، کردستانی هم بود اتفاقا، کردستان عراق. بنده خدا اومده بود فکر کنم 15 یا 16 است. البته خب اون موقع هممون این کارو میکردیم، ما خودمون هممون این کارو میکردیم، ولی خب ایشون بدشانسی آورد دیگه، خدا رحمتش کنه. رفته بود رو اکسل تریلی، رو اکسل کامیون رفت. هوا بارونی بود. عرضم به خدمت شما که اومد انگلیس هم رسید. منتها وقتی که رفته بود که بره داخل کامیون، بارون میومده، خیس شده بود لباسشینا. سوار شده بود و اومده بود تو انگلیس. کامیون هم خب بالاخره 100 مایل در ساعت داره میره. حالا 100 مایل نه 70 مایل داره میره. بنده خدا یخ زده بود و دستاش ول شده بود. شبکه‌های خبری نشون دادن. بله رو اکسل دستاش ول شده بود و افتاده بود و تریلی از روش. خیلی ها بودن. من آره واقعا ما هر شب مثلا تو کالاس که بودیم چقدر جنازه خدا شده با چشمون میدیدیم. شما تا اونجایی گفتین که از یونان با کشتی رفتین ایتالیا. بعد از ایتالیا با چی رفتین فرانسه؟ با دیگه آسونه. آره اونجا ترنه. آره اونجا هم یکم سخت بود. اونجا خب از یونان و ترکیه از اونجا خیلی راحت تر بود. آره از ایتالیا تا فرانسه مثلا سوار قطار میشدی، قطارش هم گرون بود خدای 150-200 دلار اون موقع بلیتش بود. بعد یهو وسط راه بعضی وقتا پلیس میومد داخل، میدید که مثلا خارجی هستی، دوباره درت مینداخت توی قطار برگردی. ولی دیگه بچه‌ها مثلا یک کم لباسشون عوض میکردن، تیپشون عوض میکردن و بعد تو کابینا مثلا تکی تکی میرفتن، دست جمعی نمیرفتن که مثلا پلیس نگیره. خلاصه ما رد شدیم اومدیم فرانسه همون قطار پیاده شدیم، ما رو بردن یه تاکسی گرفتیم، گفتیم میخوایم بریم کمپ کالایس. اومدیم کمپ کالایس، اونجا اسم می‌نویسن و بعد میدونن که دیگه شما میخوایم برین انگلیس، چون روز قشنگ نزدیک مرز درست کرده بودن و خانواده ها بودن، زن و بچه بودن. اونجا خدای خیلی مشکلات خودشو داشت. بعد شما به گذشته‌ت فکر میکردی، به آینده خدایا چطور میشه، چیکار میشه، چیکار بکنیم، من کجا میره، حالا بریم انگلیس یا مثلا آلمان یا فرانسه. ببخشید آره فرانسه هم خیلی خودشونو پناهندگی معرفی کردن دیگه. هر کی یا دوستی داشت یا آشنایی داشت یا مثلا میفهمه که این کشور خوبه دیگه تصمیم میگرفت که بره و اونم مشکلات‌های خودشو داشت. خلاصه ما اومدیم کمپ کالایس. بعد یک ماه تقریبا اینا بود که ما تونستیم رد بشیم بریم انگلیس رسیدیم. یک ماه رد آره. خوش آره. واقعا اونم خدای اون موقع بهتر از قبل الانه، ولی اون موقع هم خدای سختی‌های خودش داشت. ولی خب بهتر بود. آره بهتر بود دیگه. 100% تو 20 خیلی مسافر کمتر بود. زمان من 6000 نفر تو کالایس خوابیدن. 6000 خیلی سخت بود واقعا. و زن بچه مثلا خیلی ها خدا شد تو همون کم طلاق میگرفتن دیگه. واقعا زن و شوهر از هم جدا میشدن. زنه مثلا میگفت روزگار مثلا مرد دیوونه میشد. خیلی ها خدا شد اصلا واقعا روانی میشد دیگه. واقعا تو این راهی که میای
یه 1000% شما دپرشن میگیری. هر لحظه که یادت میاد این گذشته حالت تو بد این میشه. حالت بد میشه واقعا. ولی ما پوسکل افتیم آره. آره خدا رو شکر ما یکم پوسکلیم، ولی خیلی هستن واقعا مریض میشن دیگه، اذیت میشن. ما اومدیم رسیدیم انگلیس رسیدیم و دیگه درخواست پناهندگی دادیم. بعد اینجا خدا یه ذره بهتر بود واقعا، حالا آدم از چی عقل نگذره، چون منم زیر سن بودم به من جای خوب دادن و اون موقع مثلا بهم رسیدگی کردن و خب خدا. من دو تا سوال نه من یه سوال اول بپرسم میونی کلام شما شکر. من یه سوال خیلی مهم دارم. نگاه جون، شما الان از ایران اومدی رسیدی انگلیس. اول که به من بگو لطفا از روزی که از ایران راه افتادی تا روزی که رسیدی انگلیس چقدر زمان برد؟ 2 سال. 2 سال. بله. حالا یه سوال دیگه. نگاه جون، ما کاری به این نداریم که شما از ایران اومدین. بله. قبلش از افغانستان اومده بودین ایران. اصلا کاری به اینا نداریم. خب یه فکری بکن لطفا. جونت بی بلا، از روزی که ایران اومدی اینجا 2 سالم تو راه بودی، این هم سختی کشتی اینا، رسیدی انگلیس. خب با توجه برای که آینده بچه‌ها، زندگی بهتر برای خودت، همه اینا به نظرت ارزش داشت مهاجرت؟ والا که 2 سال رو سختی بکشی؟ خدای خیلی سخت بود. نه واقعا مثلا نگاه برای یک مهاجری که از یک کشور دیگه اومده، چون شما شرایط هم سخت، شرایط ما واقعا سخت بود. نگاه مثلا شما الان اینجا زندگی میکنین، شما گواهینامه اجازه نداشته باشین. نه خیلی سخت. مثلا نونوایی بری اذیت بشی، مثلا میگم بچت نتونه بره مدرسه، تو پارک بخوایم، خدایی واقعا سخته. من یعنی واقعا بهت حق میدم. و من همینجا از شما به عنوان ایرانی واقعا معذرت میخوام اگر یه روزی یه چیزی شما که به نظر من راست من خودم قبل از که مصاحبه بشه به شما گفتم به نظر من هر انسانی به جایی تعلق داره که اونجا بزرگ شده خاطرهاش واقعا. آره مثلا خود من انقدر که خاطره، انقدر که دلم برای ایران تنگ شده که برم مثلا حتی خاکشو ببوسم. خدا شده تو افغانستان، من افغانستان رو ندیدم، اصلا یادم نیست. همینطور. آره بعد بچه‌هایی که مثلا ما الان 20 ساله، من واقعا با بچه‌ای که اینجا ایرانی هستیم مثلا افغانی، یعنی جز خانواده‌مونه. اصلا خدا شده پارتی میریم، عروسی میریم، یا مثلا عروسی که البته تنها چیزی که دیگه اصلا به یاد نمیاد، آخرین چیزی که خواهد به یاد اومد همین موضوع ایرانی و افغانستانی. آره خدا شاهده. خدا رو شکر اینجا همچین حرفایی. من واقعا من راستش بخوام زیاد دل خوشی از انگلیس زیاد ندارم. البته دوستش دارم، ولی بزرگترین تشکری که میتونم ازش بکنم همینه که اینجوری همه رو کنار هم دیگه. آقا من یه چند تا سوال دارم. الان یه سری مسائل بر من پیش اومده. آقا ببخشید من میخوام که این سوالا رو بپرسم و امیدوارم که شما به عنوان یه برادر بزرگتر به من جواب بدید. کوچیک شما الان توی ایران یه شرایطی پیش اومده که خیلی از دوستان افغانستانی تو ایران هستن. دیدین که چه شرایطی پیش اومده. الان واقعا مثلا تو شیراز وقتی میری انقدر مثلا افغانستانی ها زیاد هستن که مثلا یه سری پارک ها هست، مثلا پارک آزادی شیراز جمعه ها از صبح دقیقا مثلا دست افغانستان. این اصلا بد نیست. یا ما خودمون مهاجریم، شما مهاجرین، همه اونجا داریم عین همون شرایط رو زندگی میکنیم. ولی اینو قبول داریم که این روند افزایشی مهاجر توی کشوری بی در و پیکری، نگاه کنید شما وقتی مهاجرت میکنید به یک کشوری مثلا اروپایی، الان تو انگلیس شجرنامه ما رو در میاره. یعنی ما اگر هر کوچکترین کاری بکنیم زیر نظر دولتی نمیتونیم کار خلاف قانون بکنیم. ولی تو ایران هیچ نهادی، هیچ رسیدگی نسبت به این موضوع نمیشه و هر اتفاقی بیفته قانونی نیست که بخواد اینو کنترل کنه. درست. نظرتون در مورد این چیه؟ من یه چیزی بگم ببخشید خواهر من، پس نگاه کن اینجا شما داری درست میگم، ولی نسبت به این موضوع ربطی به این که مثلا چقدر افغانستانی هست یا چقدر فلان نیست. اون مشکل مهاجره. نه از هر کشور تعدادش ندارم. من میگم از هر کشور. منظورش کلا تعداد زیاد مهاجر
به خاطر بدون کنترل بدون نگاه کنترل کن. نه رفت به اگه هیچ ده- نه کشوری نه نه، حرف نه. نه واقعا حرفشون هم نگاه شما متوجه فکر شدم. کنید اگه بله 10 تا باشه این بله. 10 تا مشخصه جان. ولی وقتی 1000 تا باشه دیگه مشخص بله. حتی نیست. 1,000,000 هم باشه بله. ولی وقتی که کنترل داشته باشه آره فرق نگاه داره. مثلا ما الان انگلیس زندگی میکنیم 60-70 درصدش خارجی تشکیل میده، درسته؟ بله. هندیایی هستن که اینجا 100 سال 200 سال، آفریقایی هستن، ایرانی هستن، پاکستانی هستن، بنگلادشی، همه چی هستن، ولی چون دولت خوبی دارن همه رو کنترل میکنن. بله. جمعیت نگاه الان به ایران، تو ایران میگن شما بچه بیارین، تو افغانستان میگه بچه بیارین، مثلا به هم وقتی تعداد زیاد میشه مثلا ما فکر میکنیم که مثلا بلا نسبت مثلا مثلا دوستان بر نخونه، نگاه وقتی تعداد زیاد میشه صابخونه سود میکنه، شرکت هوایی سود میکنه، شرکت لباس سود میکنه، شرکت کفش سود میکنه، آرایشگر سود میکنه، خیاطی سود، همونقدر تولیدات و افزایش کشور بالا میره. بله. ولی تو کشور مثل افغانستان یا ایران مثلا اگه مهاجر میاد، چون نگاه دولت اقتصادش ضعیفه، فشار میاره به شما فشار میاره به دست پایین به دست. افغانستان نگاه مثلا شما مثلا من اومدیم انگلیس، چرا؟ به خاطر یه مشکلاتی داشتیم، مشکلات جزئی، ولی در افغانستان شما رو به خاطری که شیعه هستی سرتو میبرن، مجبوری فرار کنی. هر چی میری جلوتر مشکلات در واقع بیشتر میشه. بیشتر میشه. چند بار خدا شاهده که انگلیس، فرانسه، آلمان، استرالیا، کانادا به دولت ایران گفت آقا ما هواپیما میاریم افغانستانی‌ها رو میبریم. من خدا شاهد خودم بودم. دولت ایران اجازه نمیداد. گفت آقا به خاطر همون بحث تعداد تعدادش. بعد هر افغانی که میاد ایران، اینا سرشماری میشن، اینا از سازمان ملل پول میگیرن. دولت ایران خدا شاهده. نگاه همین ماها که مثلا وقتی میایم پناهنده میشیم تو اروپا، وقتی پناهنده میشیم میگن آقا شما تا موقعی که قبول نشدی پولتو از سازمان ملل میدن. شما وقتی که جواب میگیریم بعد میشه دیگه مال دولت. شما مثلا کیس تموم شد، دولت دیگه مثلا میشی شهروند این مملکت. آره شربته. نگاه اینجا بعد تکلیف اون جواب تو ایران چیه شما میدونی؟ مثلا جواب نمیدن ایران میدن، شناسنامه نمیدن یا اقامت نمیدن؟ اقامت نمیدن. مثلا نگاه اقامت میدن 10 روزه، مثلا 1 ماه، 2 سال، 5 سال. بعد از هر کدومشون خدا شاهده از هر کدومشون با پول مثلا من نمیدونم پول قیمت چند. شما یه مثلا یه کارت تو هر سالی که عوض میکنی 2 میلیون یا 3 میلیون یا 5 میلیون یا 10 میلیون از هر خانواده پول میگیرن. آره تعداد نفرات تعداد نفرات دارم تو ایران که هر دفعه بیزنسیه. این خودش یه بیزنسیه. نگاه میگم من و شما مثل سوخته ایزوم هستیم، هم مردم ایران هم مردم افغانستان. شما یک جوری دارین اذیت میشین، ما هم یه جوری اذیت میشیم. بله همین. خدا شاهده. مثلا نگاه دولت، حالا کار نمیخوام بس به سیاسی بکشه، ولی نگاه دولت مثلا با طالبان میگه ما بدیم، ولی مثلا بهشون تو ایران هم دفتر داده، مثلا سفارت رو دستشون داده، همشون مثلا تو مشهد و همه جا چیز دارن، راحت میرن راحت میان، رفت آمد دارن. و اینا میتونن قشنگ اعلام هم میکنن که طالبان هستن. آره طالبان هستن. اینا اگه بتونن نگاه خدا شاهده. الان من یه سوال ببخشید دارم، طالبان شده دولت رسمی افغانستان؟ فعلا که آره دیگه. مثلا چند تا کشوری که میگه ما قبول نداریم، ولی ایران اولین کسی که قبولش کرد ایران بود. آره بله. بعد خدا شاهده یه چیز دیگه بگم، من خودم ایران بودم. نگاه وقتی شما تو راه میای، خیلی از بچه‌ها مثلا چون مهاجرین افغانستانی را قبول میکردن، خیلی از کردها حتی ایرانی‌ها میگفتن ما افغانی هستیم. خدا شاهده بچه‌هایی که اومدن مثلا تو ترکیه، تو یونان، تو بلغار، تو اینا خودشون افغان معرفی میکردن. الانم به خاطر که ایرانی‌ها رو دیپورت میکنن، من شنیدم خیلی‌ها میگن ما ایرانی هستیم به خاطر که دیپورت ندارن. چون به خاطر اون موقع مثلا قدیما ایرانی رو دیپورت میکردن، ولی الان دیگه نمیکنن. الان نمیکنن. الان خیلی از بچه‌هایی که مثلا افغانستانی‌ها رو که دیپورت میکردن میگن ببین همه جا میزنن. تو ایران خدا سر شاهده خیلی آدمایی که خلاف میکردن خودشون رو افغانی معرفی میکردن. مثلا بیشتر کردای عراق بود. اینا خب مثلا موقعی که نفوذ هم عراق جنگ شد هم افغانستان، 2 تا ملیت اومد تو ایران. شما خودت تو مثلا من نمیگم ما خیلی خوبیم، همه جا خوب و بد داره. خیلی از کردای عراق آدم میکشتن، دزدی میکردن، خودشون رو معرفی میکردن که من افغانی ام.
چون اینو دیپورت افغانستان میکردن، اینا راحت بر میگشتن. اگه میگفتن عراقی هستیم اونور صدام حسین اینا رو سر میبرید. خیلی تو زندان ها حتی خیلی از بچه‌ها میگه بابا طرف میگم افغانیه ولی کردی صحبت میکرد. برای همین شد که نم آره. یه خورده کدورت پیش اومد و مثلا کینه به وجود اومد. آره مثلا نگاه افغانستان خدا شاهده خیلی سخته واقعا. نگاه 50 ساله که جنگه. بله. نگاه ایران 7 سال جنگ بود تا الان داره تاوون پس میده. ولی تو افغانستان 50 ساله که جنگه. جنگ هم همینجوری هست. آره جنگ مجبوری که آقا شما مثلا نگاه وقت خدای نخواسته مغازه آتش میگیره مجبوری تو مغازه همسایه فرار کنی دیگه. خب ما هم تنها مشکلمون ایران و پاکستان آره تو این دو تا کشور میریم و دوست داریم که از اینجا بریم بیرون، یا پولش نیست یا مثلا مشکلات جلو رامونه. یعنی هیچ که خدا شاید دوست نداره که مهاجرت کنه، هیچ که دوست نداره که خونه‌شو ول کنه، سرزمینشو ول کنه، زادگاهشو ول کنه. ولی جنگ میگم این بدبختی که الان تو افغانستان اومده، تو ایران اومده، تو عراق اومده، تو سوریه اومده، لبنان اومده، یه روز این جنگ از کره زمین دور بشه ما هممون مثل انسان زندگی کنیم دورم. همون حرفه که تو چیز بنی آدم اعضای یکدیگر، ما همه اعضای یکدیگریم. آره به خدا. یعنی واقعا منم ببخشید منم واقعا معذرت میخوام از دوستای ایرانی که کسی که من خودم به شخصه تو زندگیم از خوبی از افغانستان نه اینی که من گفتم آقا من توی فضای مجازی خیلی از دوستان افغانستانی رو دنبال میکنم و تو ایران هم دوست افغان زیاد دارم. مثلا چند تاشون هستن که خیلی هم خانواده‌ای بسیار خوبی هستن، خیلی قبل‌تر اصلا اومدن ایران. یعنی مثلا طرف از زمان شاه اینجا بوده و تو ایران بوده. اینی که پرسیدم اگه فضای مجازی دقت کنید مثلا توی کامنت ها بیشترین دعوا سر این موضوعه که مثلا الان این اتفاق افتاده. من خواستم از شما به عنوان یه افغانستانی سوالو بپرسم. مرسی ممنون. زنده باشید. مرسی که جواب دادید. یه سوال دیگه من داشتم. شما گفتین که مهاجرت یعنی ارزشش رو نداشت مهاجرت. نه واقعا بله. خب حالا من از دید کسی میخوام با شما صحبت کنم که مخالف حرف شماست. خب مثلا من خودم خیلی مهاجرت رو دوست ندارم ولی از دید اون شخص سوم میخوام از شما بپرسم اینو قبول دارین که آینده‌ای که برای بچه‌هاتون توی این کشور میتونید تضمین شده داشته باشید توی ایران یا افغانستان ندارین؟ آره نگاه مثلا خب ما هممون تلاش میکنیم واسه بچه‌هامون که مثلا آینده اینا خوب بشه، درست بشه. وقتی من خودم یا شما با فرهنگ ایرانی بزرگ میشین، وقتی میاین اروپا بچه‌تون که بزرگ میشه اون فرهنگ شما رو نداره. باز اینجا هم اختلاف پیش میاد. شما همه جوونی تو گذاشتی کار کردی که این بچه بزرگ میشه میگه من انگلیسی ام، من آلمانی ام، من فرانسوی ام. آخرش اینجا یه سوزش داره. ولی کسایی که میخوان مهاجرت کنن از ایران یا افغانستان اگر واقعا مشکلی ندارن خدا شاید میتونن راحت زندگی کنن تو ایران. آره تو ایران و مخصوصا تو ایران. یعنی شما رفتین ایران، من خودم ایران رفتم. اگه ببین ما چقدر اینجا کار میکنیم، کار مفید، شما 10 ساعت بیشتر از مفید کار داریم میکنیم ولی تو ایران کسی درست کار نمیکنه. خدا شاهده. کار مثلا آقا طرف ساعت 9 میره ساعت 3 بعد از ظهر میاد میگه وای خستم غذا، به خدا شاهده. ولی ما 24 ساعت اینجا داریم کار میکنیم. مخصوصا کسایی که تازه میان از صبح ساعت 8 صبح بلند میشن تا 9 10 شب میای دوباره غذا، حالا بتونی درست کنین بتونی درست نکنی میخوابی دوباره فردا 7 روز هفته رو کار میکنیم. ولی تو ایران شما دوشنبه مثلا شنبه میری سر کار تا پنجشنبه رو تا 1 ساعت 2 ساعت میری که پولتو بگیری. اینو قبول دارم. بله واقعا یعنی کار مفید نمیکنیم خدا شاهده. آره اینو قبول دارم چون بعد از ما من میگم هنوزم اعتقادم بر اینه که ثبات اقتصادی و آسایش و آرامشی که توی کشورهای اروپایی هست هیچ وقت تو کشورهای ما نیست. حالا من یه چیزی بگم ولی کاری هم که مهاجرا اینجا میکنن تو ایران حالا من افغانستان نمیدونم ولی تو ایران واقعا ما نمیکنیم. حالا نگاه کن ببین من یه موضوعی هست که اینجا باید روشنش کنم راستشو بخوام. ببین موضوع اینه که ایران خب متاسفانه فقط کسایی میتونن امید داشته باشن به آینده بچهشون که خودشون یه
پول انگفت گنده‌ای داشته باشن. بله، واقعا تعارف نداریم، فقط اونا مردم عادی که 80% جامعه بله. نمیتونن زیاد امید داشته باشن به آینده بچه‌شون. بله. یعنی یه ناامیدی دارن هر چقدر بله، خیالشون بله، راحت باشه. بله. ولی بچه‌های اینجا بله. بچه‌های اینجا اونجوری که فکر می‌کنین نیست. بچه‌های اینجا تنها فرقشون با بچه‌های اونجا اینه که یه پاسپورتی دارن و آره یه درسی میخونن. حالا بذار من بهت بگم. نه بذار من بهت بگم، نگاه کن. شما مرزی جون توی جامعه ایرانی بودی، خب حتی اینجا میدونی من چی میگم، انگلیس بدترین تینیجرای دنیا رو داره. بدترین که غیر قابل کنترل ترین تینیجرهای دنیا داره. و اینجا قمار هست، ارزم به خدمت شما مشروب هست، مواد هست، همه اینا هست. خب همه اینا تو ایران هم هستن. پس اینا نمیشه ما بگیریم که بعد اینجا تینیجرها ببین نگاه کن، راستشو بخوای تو سن مثلا میگم تو ایران کنترل بیشتری رو حداقل آمار بیشتری کنترل بیشتری دارن رو بچه‌هاشون. ولی اینجا وقتی شد 14-15 سال اینجا کنترل کامل از دست در میره. ببخشید یک حرف من ایران مثلا شما بچت مثلا شما سرکارین، بچه‌تون از همسایه میتونه حساب ببره، از بقال سر کوچه میتونه حساب ببره. اینجا از خودت هم. همین چند روز پیش تو روز دیدیم که یه دوست بچه‌اش پسر 14 سالش بود، پسر رو با چاقو زد. بله تو کرایدون. آره میدونم. حالا میخوام اینو بگم، من میخوام بگم که یعنی آینده بله مسلمه، آدم دوست داره بچه‌شو یه جای خوبی بزرگ کنه، ولی صرفا این نیست که اینجا گل و بلبل ایران بده. پس شما همه چی به خودت ربط داره که بچه‌تو چجوری بزرگ کنی. حالا اینجا واقعا آدم نمیتونه دروغ بگه، اینجا امکانات بهتری داری که بچه‌تو بزرگ کنی. عزیزم ما چند وقت پیش مدرسه هامون آنلاین شده بود، چند تا دانش آموز بودن که حتی یه تبلت نمیتونستن داشته باشن برای درس خوندن. خب اینجا ما همچین مشکلاتی نداریم. اینجا اگه کسی یه نوجوان یا تینیجر اراده کنه میتونه هر چیزی که دلش میخواد داشته باشه. ولی تو کشورهای ما همچین چیزی نیست. بله 100% اینا خیلی مهمه. یه تینیجر وقتی مثلا یه گوشی خوب نداشته باشه، یه مثلا دوربین من تینیجر میشناسم عاشق عکاسیه، یه دوربین نمیتونه داشته باشه که بره عکاسی کنه. بله اینا رو میگم که اینجا امکانات واقعا از این نظرها امکانات بر من موافقم. این نظرها امکانات تربیت نشدن، بعدش تربیت به جاش وقتی از تینیجری در میان به شدت آدمای خوبی هستن. نه اینا خیلی آدم. نه اینا باور کن ببخشید مرزی خانم، اینا واقعا بستگی به پدر مادر خانواده. همون تو ایرانش هم، تو افغانستانش هم، تو عراقش هم، بیشتر به پدر و مادر. خدای مرزی خانم نگاه توقع درست بچه‌ها خیلی توقع دارن. من خودم الان مثلا خدا رو شکر کار میکنیم، زحمت میکشیم، ولی بعضی چیزا رو هم اینجا مشکله بتونیم بخریم مرزی خانم. واقعا اگر شما تلاش نکنی بچه‌تو بهترین مدرسه بفرستی، معلم خصوصی براش بگیری، به قول آقا میلاد تینیجر اینجا بزرگ بشه نتونی کنن، یعنی خطرناکترین، خیلی بدتر از ایران میشه. چون من خودم بچه دارم. بله خب آخه حرف مرزی هم بی حساب نیست. بله مرزی خانم میگه که مثلا ببخشید کلامتون اومدم، مرزی خانم میگه ایران بنده خودم مردم امکانات نیست. یعنی اقتصاد مردم نمیتونه، همه چی تو دلشون میمونه. واقعا اونایی که خانواده‌های وسط جامعه هستن در واقع یا فقیر جامعه، همه چی تو دل بچه‌هاشون میمونه. آره موافقم. مرسی که لطف کردید برای ما وقت گذاشتید. من چند تا سوال دارم ازتون میپرسم. میتونید جوابای کوتاه بدین، حالا اگر هم دوست داشتید میتونید توضیح بدید در موردش. به نظرتون اولویت برای مهاجرت چی میتونه باشه؟ پول، زبان، هدف. خب بعد پول، بعد زبان. سخت‌ترین قسمت مهاجرتتون کدوم قسمتش بوده؟ از روزی که راه افتادین تا همین الانی که اینجا هست. سخت‌ترین جا ایران تا ترکیه بود، بعد از یونان تا ایتالیا. غیر از مسیر بخواید در نظر بگیرید چه چیزی بود که دل کندن ازش براتون خیلی سخت بود؟ وقتی شما مثلا از زادگاه خودت خارج میشی، مثلا انگار از مادرت جدا شدی. واقعا یعنی مادر آقا مثلا خیلی برای آدم عزیزه از همه دنیا،
ولی وطن اونجایی که بزرگ شدی با بچه محلاتون، با بقال و دوست و اینا، خیلی سخته واقعا، چون دیگه بر نمیگرده. شما وقتی بر میگردی اینا میبینی دوستات بزرگ شدن، اخلاقشون تغییر، چون باهاشون نبودی اون یعنی تو دلت همیشه میمونه. واقعا خیلی سخته. مگه انسان چند بار زندگی میکنه؟ یک بار. چند بار بچگی میکنه؟ یک بار. و چند بار جوونی میکنه؟ ولی ما خدایی نسل ما بچگی و جوونی نکردیم. مثلا من تا جایی که آدم یاد جنگ بوده که مثلا پدر مادرم تعریف میکرده اومدیم ایران مهاجرت، اما دوستای ایرانی هم همینجوری، چون تازه جنگ ایران عراق خیلی از مثلا یا پدرش یا برادرش اینا شهید شده بود و خانواده خیلی سخت بود. یعنی نسل ما که مثلا الان 40-45 سالمونه، نه جوونی نه بچگی کردیم نه جوونی کردیم. الانش هم که همش دیگه تو فکر هر بعضیا میگن آقا گذشته رو ولش کن به فکر، ولی گذشته آینده رو تشکیل میده. ما ولکنمون ولمون نمیکنه. بله. بهترین قسمت مهاجرتتون؟ بهترین قسمت مهاجرت ایتالیا بود که چون جای خوبی داشت دیگه، تونستم بگردم ببینم. پاستان آره پرتغال درخت‌ها همه اتفاقا درخت‌ها همون موقع پرتغال بود. ایتالیا خیلی هم هواش خوبه. هواش واقعا عین هوای ایرانه. واقعا مردمش هم خیلی شبیه ایرانه. هم فرهنگشون هم ظاهرشون خیلی خونگرم، مثلا آدمای بالی از همه اروپایی‌ها بالاتره. آقا 2 تا خاطره برامون بگی. یه خاطره خوب توی این مسیر اتفاقی که براتون افتاده، یه خاطره بد. خاطره خوب همین بود که مثلا من چون هر کشوری رو که رد می‌کردم مثلا یه واقعا برام جدیدتر بود و بهتر بود. ولی خاطره بد همین که با چشم خودم مرگ رو می‌دیدم. داشتن آشنا چقدر میتونه توی مهاجرت کمک کنه؟ آشنا میتونه خوبه، مثلا خدایی آدم میتونه، ولی زیادم حساب نمیشه، چون اصلا نمیدونی یک ساعت چه اتفاق، چون راه قاچاق خیلی سخته. میگم طرف که خلاف میکنه دیگه به جون خودش رحم نمیکنه دیگه، میاد به جون یه غریبه که پول داده پولشو میگیره فرار میکنه. آشنا هیچ کاری نمیتونه. بعد بیشتر جا شده که آشنا بدبخت آدم بدو شده، چون واقعا هم کار دستشون بر نمیاد. کار داره واقعا. کشوری که بهش مهاجرت میکنین چقدر مهمه؟ خیلی مهمه که مثلا بدونی که آقا مثلا تو این کشور میخوام برم زندگی کنم، آیندم چی میشه، آیا امکان مثلا قبولی داره، امکان مثلا از هر لحاظ که فکر کنی خیلی مهمه. چه چیزی رو بعد از مهاجرت از دست دادی؟ والا جوونیمون و بچگیمون رو. چی به دست آوردی؟ والا به دست آوردنش همین که خدا رو شکر الان بالاخره ناشکری نمی‌کنیم، کشور خوبی زندگی می‌کنیم، در کل با سختی‌هایی که گذرون الان بچه‌م خدا رو شکر بهترین. من موقعی که پسرم رفت مدرسه تیزهوشان قبول شد 1 ساعت گریه کردم. آره. بعد پسرم که رفت فوتبال بازی که وقتی میرفت تو فوتبال خدا شاهده انگلیسی آفریقایی اینا میگفتن بهش چی میدی؟ غذا چی میدی؟ میگفتم این نژاد افغانی داره. به خدا شاهده. خدا حفظش کنه. آره خدا رضا باشه. غربت سخته؟ خیلی سخته واقعا. تو جامعه حل شدین؟ تو جامعه انگلیسی؟ نه خیلی زمان میبره، چون ما که از یک کشور دیگه میایم برامون سخته که حل بشیم، چون هنوز فکر رو اینا ببخشین توضیح میدم تو فکر. نه خواهش آره. اتفاق خوبه. ولی بچه‌ها شدن. بچه‌ها دیگه آره بچه‌ها الان بهشون انگلیسی هستن. چون اینجا بود دنیا اومدن. به نظرتون چه کسایی مهاجرت نکنن؟ والا کسایی که اقتصادش خوبه، مشکلی ندارن، برای من به خدا اصلا نباید اصلا تو فکرش برن. ولی یکی که واقعا مشکل داره، واقعا دیگه به 99% رسید دیگه باید مجبور مهاجرت کنه. ولی تا جایی که میتونه تلاش کنه همون جایی که مهاجرت نکنه. تا حالا گفتین کاش مهاجرت نکرده بودم؟ والا برای من چون مشکلاتی که داشت، مثلا کشوری که اینجوری بود، کشور خودمون اینجوری، من خدایی نه همیشه یعنی خوشحال. آره خوشحال شدم که اومدم. آره مهاجرت. یه سوال دارم ازتون. البته من تو جامعه افغانستان نمیدونم خیلی چه جوری باشه، چون ولی تو جامعه ایرانی خب بیشتر هست دیدم. چرا اکثر رابطه ها بعد از مهاجرت به نظرتون خراب میشه؟ والا خب مثلا مشکلات روزگار آدم رو تغییر میده.
مثلا شما تا خیلی از آدم مثلا تا اینجا میرسن زن از شوهر جدا میشه، جدا مثلا از برادر اینا، چون مهاجرت خلاصه اون دم جای خودش به آدم میزنه دیگه. میتونه به خاطر این باشه که مردم اجبارن بله خیلی کار میکنن اینجا. آره واقعا، چون واقعا کار باید زیاد بکنی. آخه میدونی جون یه باگ بزرگی مهاجرت ما داره. بله. ما با این فرهنگ وقتی مهاجرت میکنیم اینجا شبیه ایران رفتار میکنیم. خب مثلا مرد باید کار کنه، همه هزینه‌های زندگی رو بده، زنم باید تو خونه کار کنه مثل ایران، خب که مثلا غذا بپزه، بچه‌ها رو بزرگ کنه فلان. ولی اینا خودشون جوری که سیستمو چیدن اینه که همه اعضای خانواده کار کنن. بعد طبیعتا وقتی مرد خیلی کار کنه خب ساعت‌های بیشتری خونه نیست. بعد یه چیز دیگه هم بگم، مثلا نگاه وقتی که ما میرسیم اینجا دوست داریم که آقا شما که 20 سال اینجایین من فردا مثل شما بشم. نه نمیشه. به خاطر اینه که مثلا طرف زود زنه، مثلا آقا تو ای تلاش میکنی، چشم هم چشمی و نمیدونم فلان، آقا به خاطر همین شما عقب میمونی. و خیلی زمان، هر چیز تجربه کار داره، هر چیز زمان کار داره. به وقتش به وعدش برسه به همه چی میرسی. مثلا طرف هنوز 2 روز نیومده میگه آقا من باید لایسنس داشته باشم، بریتیش پاسپورت داشته باشم، بهترین ماشین رو سوار بشم، خونه رو سوار بشم، خوب باشه این باشه. و نمیشه، هر چیز یواش پله تا درست بشه. مرسی آقا، مرسی که وقت گذاشتید، تشکر، سلامت. امیدوارم که دوستانم از این برنامه استفاده کنن، دوست داشته باشن. بچه‌ها لایک و سابسکرایب یادتون نره. اگه سوالی هم دارین تو کامنت ها بذارین که از مهاجر بعدی آره اگه سوالی داشته باشید تو کامنت ها میتونید بپرسید، ما هم حتما دفعه بعد. منم ممنون، تشکر از شما که قابل دونستین. از شما خیلی ممنون که از زحمت کشیدید. مرسی، خیلی لطف کردید. قربونت عزیز، ممنون، تشکر.